سلام، روز شبتون بخیر باشه. به هفتمین ویدئو از سری جملات ضروری که در یک کشور فرانسه زبان ممکنه خیلی به کارتون بیاد رسیدیم. امیدوارم که این ویدئو تا اینجا براتون مفید موثر بوده باشه و اینو بهتون بگم اگر که از اول این ویدئو رو ندیدید هیچ ایرادی نداره، هیچ ارتباط خاصی یه ویدئو به ویدئوی بعدی نداره. خب الان در چالش روز هفتم هستیم. بریم ببینیم که این جلسه قرار چی یاد بگیریم. خب بچه ها توی 2 تا پختی داره این ویدئو. توی پختی اول، یعنی توی قسمت اول قراره وقتی میخوام با صابخونه‌مون صحبت کنیم و خونه‌مون یه سری ایرادات داره، قرار ایراداتش رو بهش بگیم، باید بلد باشیم سکسپریمه کنیم، یعنی خودمون رو ابراز کنیم. حالا ممکنه چی بگید؟ ممکنه بگید که مثلا نمیدونم قبینه شیر آب میده، نمیدونم دیوار ترک داره. اینا رو بدون، اینا رو یادداشت داشته باش که فکر نکنیم ما انجام بدیم. خب حالا vous parlez à votre propriétaire. vous parlez، صحبت میکنی à با votre propriétaire. propriétaire ça veut dire صابخونه. vous vous plaignez. vous plaignez. vous فاعل vous plaignez عضوی قسمتی از فعله، فعلی که بهش میگن فعل دو قسمته، دو ضمیره، مثل je m'appelle vous plaignez. به اینجور فعلا میگن فعل دو ضمیره که حالا اگه میخوای بدونی چی هست یا اگر خوندی و شاید نیاز داشته باشی یک رویزه بشه برات، میتونی این لینک رو نگاه کنی. فعلای دو ضمیره. vous plaignez یعنی شکایت میکنی auprès de، در نزد، پیشه، auprès de votre propriétaire. auprès de این که با قرمز نوشتم یعنی در نزد، پیشه، votre propriétaire. خب بریم. monsieur le robinet fuit. اما آقا، منظور خانم، صابخونه. le robinet یعنی این دستشوی، این شیر آب، fuit دشتی داره. le robinet fuit. le robinet fuit. le robinet fuit. فکر کنم تو انگلیسی میشد leaking. le robinet فاعل ماست، یعنی اون دستشوی شیر، fuit ازش نشتی میره، آب ازش میره، fuit. le pot de fleurs est cassé. حالا به جای گلدون میتونی هر چیزی رو بگی که کسه است. ببین گلدونت کسه است. le pot de fleurs est cassé. et verbe être هست، کسه شکسته است. یا le pot de fleurs یا هر چیزی که مد نظرت هست ترک داره، فیسوره هست، فیسوره. پس le pot de fleurs est cassé. le pot de fleurs est fissuré. le pot de fleurs est fissuré. تکرار کن. le pot de fleurs، fleur یعنی گل، یعنی ظرف گل، یعنی گلدون. le pot de fleurs est fissuré. کاناپه ها هم قدیمی و کهنن هم کثیفن. les canapés sont هستند، فعل être در صرف پلوریلش. les canapés sont usés et salés. les canapés sont usés et salés. les canapés sont اصلا چی بگو usés، خیلی استفاده شده، مستهلکن، کهنن، usés هستن، و salé کثیف. la table est cassée. میز رو ببین، میز کسه است. la table est cassée. la table est cassée. la table est cassée. les chaises, la jambe se casse d'un côté. la jambe se casse d'un côté. حالا اول اینجا باید میگه les chaises، صندلی‌ها، پاش، se casse d'un côté،
شکسته جامبش یعنی پاش این پای صندلی. La jambe se casse. شکسته از یه طرف یعنی یکی از پایه‌ها شکسته. La jambe se casse. شکسته. نمیخوام بگم مهم نیست کی شکسته. شکسته شده. شکسته شده از یه طرف. d'un côté. Les chaises. منظورش حالا میگه در مورد صندلی‌ها صحبت میکنم. بعد میگه la jambe se casse d'un côté. دیوار le mur. Le mur est fissuré. بازم fissuré. دیوار چیه؟ ترک داره. Le mur est fissuré. Le mur est fissuré. Le mur est fissuré. Le mur est fissuré. Mais le mur est fissuré. Ah, il y a un problème dans la salle de bain. Il y a un problème. Il y a un problème. اینو میتونی نگی توی زبان اورال. Il y a un problème dans la salle de bain. Il y a de l'humidité sur le mur. Il y a de l'humidité. De l'humidité. De l'humidité. Il y a de l'humidité. Il y a de l'humidité sur le mur. De l'humidité, c'est un nom. Ça veut dire رطوبت. اسمه. یعنی مقدار رطوبت هست روی دیوار. Il y a de l'humidité sur le mur. La peinture. رنگش. La peinture est en train de tomber. رنگش داره میفته. یعنی یک لایه رنگ هستش که اونجا دیوار نم گرفته. نم داره و رنگ داره میفته. لایه رنگ داره میفته. La peinture est en train de یعنی در حال انجام کاری بودن. فعل être بچه ها. فعل être وقتی être با en train de بیاری یعنی نشون میده یک کاری در حال انجام شدنه. Moi je suis en train de parler. Et vous êtes être conjugué کن. Vous êtes بعد اینو بذار en train de m'écouter. Vous êtes en train de m'écouter. Je suis گفتیم être conjugué میکنم. Je suis en train de parler. Vous êtes en train de m'écouter. شما الان دارین به من گوش میدید. الان در حال گوش دادن به منی. Vous êtes en train de m'écouter. Moi, je suis en train de vous parler. C'est complètement fou. یه عصبانی شده میگه واقعا دیوونه کنه است. واقعا احمقانه است. این همه ایراد. C'est complètement fou. C'est complètement fou. Complètement. C'est juste. Complètement aussi c'est juste. De ta prononciation درسته. Complètement. C'est complètement fou. Fou. خب حالا توی قسمت دوم جملات ضروری میخوام بپردازم به یه سری لغت‌های کله و کلیدی در مورد کامپیوتر. خب کامپیوتر کلا میشه چی؟ اردیناتور. شاید نیاز بشه بری یه جایی روی کامپیوتر اپراتوری کنی. بنابراین باید بدونی un ordinateur کامپیوتر. un clavier همین صفحه کلیده. un clavier. un écran همین صفحه مانیتوره. توی فارسی میگیم این فیلم روی اکرانه. یعنی این فیلم الان در حال نمایشه. این فیلم روی اکران هست. سیوری همون چیزی که من ندارم فیزیکیشو. سیوری همون ماوس هست یا موس. سوری واقعا معنی موش هست تا کلمه اینجا سوری. un souris. une souris pardon. une souris یعنی موش. موس. همون موسی که دست میگیریم باش کار میکنیم. une souris. une imprimante. une imprimante یعنی دستگاه پرینتر. une imprimante. une imprimante. imprimer c'est le verbe. imprimer c'est le verbe. verbeشه imprimer یعنی پرینت کردن، پرینت گرفتن. imprimante printer. un scanner. un scanner. scanner همون اسکنر هست. une webcam. une webcam. une clé USB. ما همون میگیم چی میگیم فلش. ما میگیم فلش رو بزن فلش. ولی اونا میگن une clé USB. فلش رو تو میدی به گوشه چیزی برزم. tu me donnes ta clé USB. où est ta clé USB. clé USB. clé یعنی همون کلید.
فمیننه. La clé USB. La clé USB. خب مثلا میخوام بگم کنکسیون اینترنت داریم. این کنکسیون اینترنت. این کنکسیون میرسونه مفهوم. این کنکسیون که فمیننه. این کنکسیون. خب un ordinateur, un clavier. یادداشت میکنیم؟ un clavier یعنی چی میگن؟ clavier صفحه کلید. Un écran, monitor, une souris, mouse, une imprimante, printer, un scanner, une webcam, une clé USB, un flash USB, une connexion à Internet. خب حالا بیاین چند تا جمله در مورد انفورماتیک و کامپیوتر یاد بگیریم. میخوای بگی کامپیوترم هنگ کرده. به جایی که بگی mon ordinateur میتونی بگی mon ordi، کوتاهشو بگی mon ordi a planté. Mon ordi a planté. Je parviens pas à accéder à mes mails. نمیتونم. je parviens pas همون مثل je ne peux pas میمونه. je parviens pas. بچه‌ها توی زبان گفتاری و شفاهی میتونی جملات منفی نوشو بندازی در صحبت کردن. پس به جایی که بگی من نمیرسم، من نمیتونم، je ne parviens pas، میتونی بگی je parviens pas à accéder، یعنی دسترسی بکنم به میل ها. je parviens pas à accéder à mes mails. تکرار کن. نمیتونم به میلام دسترسی ندارم، به پیامام، به ایمیلام. je parviens pas à accéder à mes mails. accéder à این دسترسی پیدا کنم. b je parviens pas à accéder à mes mails. alors یا du coup je redémarre mon ordi. alors du coup دوتایشون یه معنی میده. یک کدومش استفاده میکنی. توی فرانسه در زبان محاوره بیشتر از دوکو استفاده میکنن به جای alors. دوکو خیلی محاوره‌ایه. دوکو یعنی پس. دوکو je redémarre mon ordi. redémarrer یعنی ریستارت کردن. je redémarre mon ordi. je redémarre mon ordi. je redémarre mon ordi. گفتیم اردی همون اردیناتور کامپیوتر. من je redémarre ریستارت میکنم کامپیوترمو. خب میخوای بگی میرم توی پنجره بلا بلا. je vais dans la fenêtre. je vais گفتیم فعل الف. من میرم توی فنتر، توی پنجره. je vais dans در. je vais dans la fenêtre bla bla et je vois l'onglet sélectionné و میبینم و انجام میدم و میزنم. je vois معنی من میبینم ولی در حقیقت معنی که من انتخاب میکنم. je vois من سلکسیون میکنم، میبینم، سلکسیون میکنم، انتخاب میکنم. l'onglet onglet بچه‌ها l'onglet یعنی آیکون. هر موقع تو محل کارت، توی آموزش هایی، تو استاژ ها، دورایی که داریم میگذرونیم با کامپیوتر، اگه گفت onglet یاد باشه آیکون منظورشه. je vois l'onglet sélectionné. آیکون سلکسیون میبینم، انتخاب میکنم، میبینمش و je le fais. je le fais یعنی که انجامش میدم، یعنی انتخابش میکنم. بهترین رو بگیم je le fais. je le fais. faire به معنی انجام دادنه و le به معنای اون کار انجام میدم. je le fais. وقتی میخوای بگی من اون کار انجام میدم میگی je le fais. le ضمیریه که به جای اون کار میشینه، هر کاری که مد نظرته. je le fais. پس اینطوری شد. je démarre mon ordi, je vais dans la fenêtre et je vois l'onglet sélectionné. je vois l'onglet هر چیز آیکون چی et je le fais. انتخابش میکنم. je mets quelques dossiers à la poubelle. je میذارم، mets یعنی میذارم. quelques dossiers. quelques یعنی چند تا دوسیه، چند تا پوشه. میذارم توی پوبل. پوبل یعنی بین، سطل آشغال، یعنی حذفش میکنم. je mets quelques dossiers à la poubelle. je mets میذارم quelques چند تا dossiers کجا؟
la poubelle در poubelle à la poubelle je mets quelques dossiers à la poubelle je mets فعل mettre هست mettre گذاشتن مثل پوت انگلیسی je mets quelques dossiers à la poubelle بچه‌ها من اینجا براتون لینک ویدیوهای فعل‌های پرکاربرد در زبان فرانسه رو براتون میذارم امیدوارم به کارتون بیاد میدونین انتخاب شدن همشون نیستن به نظر من میتونه مفید باشه خب حالا میخوای بگی فشار میدی دکمه کنترل j'appuie sur la touche contrôle appuie یعنی فشار پرس میکنی فشار میدی j'appuie روی j'appuie sur la touche contrôle et je la garde و اونو garde میکنم نگه میدارم همینطوری زیر دست انگشتم فشار داده نگه میدارم je la garde enfoncée لا به چی برمیگرده؟ ضمیر مفعولیه به این دکمه به توش برمیگرده یعنی اونو نگه میدارم در حالت فشار je la garde همینطوری نگهش دار فشار بدهش je la garde enfoncée je la garde enfoncée je la garde enfoncée پس j'appuie فشار میدم j'appuie sur la touche contrôle et je la garde نگهش میدارم همینطوری روش نگه je la garde چجوری enfoncée sauvegarder یعنی سیف کردن comment je peux sauvegarder mes données je peux همون توانستن sauvegarder یعنی سیف کردن ذخیره کردن mes données یعنی اطلاعاتمون comment je peux sauvegarder mes données و برای اینکه بگه کامپیوتر رو خاموش میکنم j'éteins mon ordi j'éteins mon ordi et je consulte un technicien میخوای بگی از یکی مشورت میگیرم مشاوره میگیرم برم نظرش چیه که این کار است میگی je consulte مشاوره میگیرم je consulte un technicien یعنی یه تعمیرکار یه تکنیسیان در این زمینه je consulte گفتیم consulter یعنی مشاوره گرفتن مشورت گرفتن یه فعل گروه اوله یعنی به او ختم میشه و لینک فعلی که به او ختم میشه رو این فعل گروه اول رو اینجا براتون میذارم اگه ندیدید با کی کنسولته میکنم یک تکنیسیان و در انتها با چند تا فعل چند تا اکسیوم با کامپیوتر و انفورماتیک آشنا میشید گفتیم دماغه یعنی روشن کردن éteindre خاموش کردن éteindre la lampe رو خاموش کردن ordinateur رو خاموش کردن sauvegarder ça veut dire سیف کردن ذخیره کردن sauvegarder un fichier یک فایل و fichier supprimer حذف کردن یه فیشیه یه فایل ouvrir باز کردن یه فیشیه fermer un fichier یا ouvrir une page یک صفحه رو باز کردن fermer une page یک صفحه رو فرمه کردن بستن کپی کله کپی پیست کپی کله تپه اون تایپ کردن تپه je ne peux pas taper نمیتونم تایپ کنم zut je ne peux pas taper حیف نمیتونم je ne peux pas نمیتونم تایپ کنم کلیکه همون کلیک کردن دوبل کلیکه je fais double cliquer tu fais double cliquer double click surfer و recherche surfer یعنی سرچ کردن روی اینترنت surfer کردن یا recherche کردن surfer هم اون بازی موج سواری یادتون میاد یعنی توی امواج توی اطلاعات دنیاهای اینترنت شما surfer میکنید یعنی چی یعنی توی دنیاهای اینترنت شما داری surfer میکنی سرچ میکنی surfer این از اونجا اومده surfer sur internet surfer sur internet rechercher یعنی ریسرچ کردن سلکسیون همون سلکت کردنه در انفورماتیک و علم کامپیوتر سلکسیونه و ولیده میگن که تاییدش کن ولیدش کن ولیدیت کن ولیده که این هم فعل دسته اوله
خب امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده، به کارتون بیاد، ازش استفاده کنید، نوت بردارید، فقط به نگاه کردنش قانع نباشید چون کار نمیکنه، حتما باید نوت کنید و مرورش کنید. خب به هم بگید که کدوم یکی از این جملات رو دوست داشتید و براتون جالب بود و نمیدونستید. میخواد اینو بدونم از توی این سری. و در انتها هم چند تا لینک از ویدیوهایی که صرف فعلای پرکاربرد رو براتون میذارم که اونم اگه هنوز انرژی و انگیزه کافی داشتید بهمونم بدید. میدونید که همیشه میتونید پیشنهادهای ویدیویتون رو توی کامنت ها برای من بنویسید، پیشنهاد ویدیویتون رو. همچنان این سری رو ادامه میدیم و سعی میشه تو این سری که شما رو بتونه تا یه حدی غنی کنه یا بتونید تا یه حدی از پس زندگی در روزها و ماههای اول بر بیایید و بتونید تجربه خوبی از زندگی و یا سفرتون به یک کشور فرانسه زبان داشته باشید. ممنون اگه فکر میکنید به درد کسی میخوره باش به اشتراک بذارید و اگر خوشتون اومد لطفا لایک بکنید. کامنت هاتون هم همیشه انرژی آفرینه. اگه از این سبک ویدیو خوشتون میاد لطفا سابسکرایب یادتون نره. Alors je vous dis à très bientôt et à la prochaine.